الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك یا ارحم الراحمین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید، در هر جای این کره خاکی زندگی میکنید، درود و سلام ما بر شما و براتون آرزوی موفقیت و پیروزی میکنم. و اما امروز هم باز بخش دیگری از خطاهای رایجی که در نماز وجود داره رو خواهیم گفت. عرض کردم که نماز رکن مهمی از ارکان اسلام هست، باید به اون توجه ویژه بکنید. به خاطر همین خطاهایی که رایج و منتشر در بین مردم اون رو انجام میدن، کسی هم چیزی نمیگه، همه فکر میکنن که نمازشون درسته و حتی به جایی میرسه که اگر کسی هم میاد بهشون میگه این کار شما درست نیست، این نماز شما باطله، این اعمال شما درست نیست، قبول نمیکنن ازش. چرا؟ چون عادت کردن به این که این خطای رایج رو و این خطای منتشر شده رو بپذیرن و به عنوان چیز خوب قبول کنن. من در برنامه‌های قبل چند تا از خطاهای رایج رو گفتم. یکیشون جهر به نیت بود، یعنی آشکار نیت گفت، به زبان گفتن نیت بود. دوماً عدم وجود طمأنینه بود، یعنی انسان کسی که طمأنینه رو رعایت نکنه در رکوع و در سجود، پشتش راست نمیشه وقتی که از رکوع بلند میشه، یا کامل به رکوع نمیره، یا هنوز به رکوع نرسیده بلند میشه و در سجده هم همچنین. اینا بهش میگن عدم طمأنینه داره و این هم خطای دومی بود. خطای سوم این که به زبان قرائت نمی کرد. میدیدی که میسته الله اکبر داره نماز میخونه ولی لباش تکون نمیخوره، تو دلش داره میخونه و این هم خطای سوم بود. خطای چهارمی که امروز بحث میکنیم اینه که کوتاهی کردن یا بی‌توجهی به ستر عورت. خیلی از کسانی که دارن نماز میخونن بی‌توجهن به این موضوع و اصلا نمیدونن حدود عورت کجا هست و خیلی رعایت نمی‌کنن، مخصوصا این روزگارهایی که لباسها تنگتر شده، لباسها رو کوتاه‌تر کردن و عورت رو نمیپوشونه و ستر عورت نمیکنن. ستر عورت کردن چه فرق نمیکنه، چه زن چه مرد باید حتما عورتش رو حفظ کنه. در نماز خوندن حدودی برای عورت مرد و حدودی برای عورت زن تعیین شده که در نماز چگونه باید به پوشش داشته باشه. عورت مرد بین ناف تا زانو هست، یعنی اگر بین ناف و زانو پیدا باشه، پوشیده نباشه، در واقع نمازش باطله. این برای مرده. اما برای زن، عورت زنی که به بلوغ رسیده، جمیع بدن زن به جز دستش و صورتش، صورت یک زن و دستاش تا مچ دست، این عورت نیست، به اتفاق این عورت نیست. اما بقیه اعضای بدن زن، کل بدن زن عورت در نماز باید بپوشونه. بعضی از اهل علم میگن خب پاها هم تا قوزک پا عورت نیست. در بعضی از فقه امام ابو حنیفه این رو میگه، اما اونی که ترجیح میدیم ما این هست که غیر از صورت و غیر از دست بقیه بدن زن عورت هست. خداوند در قرآن کریم دستور میده یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، ای بنی آدم زینتتون رو بگیرید در مسجد، وقتی که دارید نماز میخونید با زینت کامل بیایید. این زینت چی هست؟ ببینید شیخ عبدالعزیز بن باز رحمه الله میگه الواجب علی المصلی ستر عورته فی الصلاة باجماع المسلمین. میگه ستر عورت واجب به اجماع همه مسلمان، ولا يجوز له ان يصلي عريانا سواء كان رجل او امرأة او المرأة والمرأة اشد من الرجل. میگه ستر عورت واجبه چه برای مرد چه برای زن. خب البته عورت زن مشخصه، بیشتر بدن اون هست بجز دست و صورت. عورت زن مرد بین ناف و زانو هست. اما حدیثی که از رسول الله علیه السلام هست، این کان واسعا فلتحف به و این کان ضیقا فاتزر به، در بحث این هست که میگه اگه وسیله‌ای داری، یعنی پارچه‌ای داری، اگه این پارچه بزرگه کل بدن تو بپیچ دور خودت رو، کل بدن تو ستر کن. اگه نداری، اینو نداری، مثل ازار، مثل وزار میگن، ازار میگن بعضیا،
ازش استفاده کن. یعنی چی؟ یعنی از ناف به پایین رو ستر کن. اگه کمه، اگه زیاده، نه همه بدنت رو بپوشون. و رسول الله علیه السلام در حدیث دیگری فرمود لا یصلی احدکم فی الثوب الواحد لیس علی عاتقه منه شیء. کسی در یک لباس، یعنی در یک تیکه پارچه نماز نخونه، بلکه اگه داره دوتا، هم روشونش رو بپوشونه، هم از ناف به پایین. ناف به پایین واجبه، اما شونه ها دیگه تکمیل کننده اون هست. اگه داشتی میپوشونی، اگرم نداشتی اشکال نداره. و اما بحث این که این روزها رو ببینید، وقتی کسی که شلوارهای تنگی رو میپوشن میره سجده، ببینید عورتش پیداست، میره رکوع عورتش پیداست، و همیشه مواظب اینه که شلوارش پایین نیومده باشه، پیراهنش بالا نرفته باشه، و اون حدودی که برای مردا عرض میکنه، اون حدودی که وجود داره رو رعایت نمیکنه و نمازش باطل میشه، در حالی که داره نماز میخونه، زحمت میکشه، اما لباس درست حسابی نداره. و این خیلی بده. و بعضی هم هستن که خود این شلوارهای جینزی که میپوشن، بعضی خودش سوراخه، رانش جاهای دیگه از جسمش پیدا میشه و این باعث میشه که نمازش باطله. خب در مورد زنان خب بهتر میدونید، در مورد زنان کل عورت زن عورت بدنش همه جز صورت و دستش. و اما به هر حال موضوعی که وجود داره اینه که انسان توجه بورزه به این که نمازش رو خوب بخونه. در مورد پاها هم عرض کردم که اختلاف است. در حدیث دیگری میگه ام سلمه رضی الله عنها از پیامبر اکرم سوال کرد، گفت که اتصلی المرأة فی درع و خمار بغیر ازار. سوال کرد از پیامبر، گفت که آیا زن در یک درع و یک خمار نماز بخونه ازار نداشته باشه؟ قال اذا كان الدرع سابغا یغطی ظهور قدمیها. گفت که آیا زن در یک درع، یعنی مثل قبایی هست که قدیم میپوشیدن، و خمار، درع و خمار این هست که میگن در درع میگن سپره، یعنی اینکه چیزی که لباس بلندی که زنان میپوشیدن از سر، فرق سرشون میگرفت تا پشت پاشون، یعنی کلو میپوشن. میگه اگه پیامبر فرمود اگر اون لباسی که میپوشه، حالا با سوال اینه، میگه اگه ازار نداشته باشه، یعنی لنگ نبنده، حالا امروز میگن دامان نداشته باشه، بلکه یه تکه پارچه باشه، یه تکه لباس یه دونه هست، مثل عبایی که روسری هست، از سر میکشن رو سرشون، صورتشون پیداست تا پایین میاد، دیگه جایی از بدن پیدا نیست، پاشون هم میپوشونه و کامل بدن. میفرماد اگه سابق هست، یعنی همه بدن رو میپوشونه، اشکال نداره. ولی اگر نه، همه بدن رو نمیپوشونه، یه بخشش پیداست. ببینید فرمایش رسول الله علیه السلام فرمود سابقا یغطی ظهور قدمیها، پشت پاش رو هم بپوشونه، یعنی کل بدن رو میپوشونه و پاهاش هم پیدا نیست. اون وقتی که درسته اگه یک دونه استفاده کنه، اگر نه باید دوتا. ولی اگر شفاف باشه، نازک باشه، بدن پیدا باشه زیرش، باز هم جایز نیست، باید حتما مهم ستر عورته، مهم این نیست که این لباس باید ساتر باشه. و حافظ ابن حجر رحمه الله در بلوغ المرام میگه و صحح الائمه وقفه علی ام سلمة، میگن این حدیث موقوفه. پس چیه واجب؟ واجب این هست که لباسا ساتر باشه، نازک نباشه، کل بدن رو بپوشونه، چه برای مرد چه برای زن، برای هر دوی اونها باید حتما این خاصیت رو داشته باشه که کل بدن رو شامل بشه، و الا درست نیست. پس یکی از نقاط مهم یا خطاهایی که رایج هست امروز، بی توجهی کردن به ستر عورت است. مردا رو میبینی که یا با یک شلوارکی میاد مسجد که این شلوارک بالاتر از زانوش پیداست، یا اینقدر کوتاست که از پشتش پیداست و بخشی از عورتش هم از پشت پیدا میشه، و این نمازش رو باطل میکنه. و چون ستر عورت واجبه، باید حتما بپوشونید. برای مردا بین ناف و زانو، برای زنان کل بدنشون این گونه هست که باید پوشیده بشه.
در آیه خداوند کنه حافظوا علی الصلوات و الصلاة الوسطی، محافظت کردن بر نماز این گونه نیست که فقط بخونی اون رو. محافظت کردن برای چیزی یعنی اون رو به شکل کامل خودش اون گونه که واجب هست اون رو به جا بیاری. وقتی که میگیم این چیز رو ازش محافظت کنید معنیش اینه آیا فقط اون رو نگاه دارید؟ حالا مثلا کسی میگه یک کتابی دست شما میده، میگه از این کتاب مواظبت کن. آیا مواظبت از این کتاب اینه که فقط اون رو نگه داری ولی ازش اون رو از نگه داری که مثلا دزد نبره، یا اگه آب بریز روش درسته، اینو در معرض آفتاب قرار بدی که خراب بشه درسته، بگی مواظبت کردم اینو نگه داشتم ببین هست ولی از بین رفته نوشتهاش، هست ولی کلا نابود شده، قابل استفاده نیست. باید اون گونه نگه داری که قابل استفاده باشه و سالم بمونه. نماز هم همچنین هست. وقتی که میگه نماز رو محافظت کنید برش، حافظوا علی الصلوات، یعنی محافظت کنید بر ارکانش، بر واجباتش، بر سنتهاش، بر اینکه سر وقت ادا بشه، بر اینکه با خشوع ادا بشه، بر اینکه خلاصه همه ارکان و قرائت و اذکار و آداب و همش رو رعایت کنید. این بهش میگن محافظت. اما اینکه مثل اینکه مثال دیگه عرض کنم، کسی فرزندش رو دست شما میده میگه مواظب بچه‌م باش، تو مواظبی که مثلا نره رو خیابون، اما مواظب نیستی داره خاک میخوره، مواظب نیستی داره دستشو تو کثافت انداخته، مواظب نیستی داره کارهای دیگه ای انجام میده، مشکلات دیگه ای براش انجام شده، مواظب ایناش نیستی، فقط مواظبی که تو رو خیابون نره. خب این نمیگن مواظبت. مواظبت بر نماز هم این هست که کل نماز رو، خشوعش رو، خضوعش رو، رکوع و سجود و قیام و قعود و ارکان و واجبات و سنت ها و آداب و همه رو محافظت کنی برش. حافظوا علی الصلوات و الصلاة الوسطی و قوموا لله قانتین. و در آیه دیگه و اقیموا الصلاة و آتوا الزکاة. اقامه نماز یعنی چنان که شایسته هست سرپا بمونه این نماز، این که داغونش کردی ویران شده یه چیزی فقط به اسم نماز ازش باقی مونده باشه. و ستر عورت هم یکی از مسائل مهم محافظت بر نمازه. خب موضوع بعدی که جزو خطاهای رایج دیگری هست که وجود داره اینه که گفتن ربنا ولک الحمد. بعضی از مردم این رو نمیگن ربنا ولک الحمد، سمع الله لمن حمیده ربنا ولک الحمد. بعضی همین سمع الله لمن حمیده رو میگن، ربنا ولک الحمد رو نمیگن، در حالی که باید بگید، کامل باید بگید. و بعضیا سمع الله لمن حمیده رو میگن، بعضیا نمیگن، فقط ربنا ولک الحمد رو میگن و این اشتباهه. باید هر دو رو بگید. باید بگید سمع الله لمن حمیده ربنا ولک الحمد، این درسته. و بعد از اینکه سرتون از رکوع بلند کردید ایستادید، باید بگید سمع الله لمن حمیده ربنا ولک الحمد. بعضیا الفاظی هم زیاد میکنن، بعضیا میگن ربنا ولک الحمد ولک الشکر، ربنا ولک الحمد و الشکر. نه، شکر نباید شکر رو بگید، شکر حرف اضافی خودتون اضافه کردید، در سنت پیامبر از الفاظ پیامبر نیست. ببینید کلمه شکر کلمه قشنگیه، ولی خب ما قرار نیست خودمون به دلخواه خودمون هر چیزی رو قشنگ و خوب دیدیم تو نمازمون اضافه کنیم. در عبادات ما تابعیم، عبادات توقیفی هست. یعنی چی؟ یعنی هر چی که پیامبر انجام داده انجام میدی، خود چیزی بهش زیاد نمی کنی. اضافه کردن بدعته. به خاطر همین فقط میگه ربنا ولک الحمد، نمیگه ربنا ولک الحمد و الشکر. و الشکر رو اضافی باید حذف بشه و جایز نیست که بگی. و این یک خطای رایجیه که در بین مردم وجود داره. میگن عرض کردم خطای رایجی است که فقط سمع الله لمن حمیده رو بگی، خطای رایجی است که ربنا ولک الحمد تنها بگی، خطای رایجی است که شکر رو اضافه کنی برش. ولی کامل و درستش اینه که هم سمع الله لمن حمیده رو بگید، هم ربنا ولک الحمد. این کاملش هست. درسته بگی ربنا ولک الحمد، بگی ربنا لک الحمد، هر دوش درسته، اشکال و ایرادی در اون وجود نداره. و این از جمله اذکاری است که باید برش محافظت کرد و ترک اون در واقع ترک یک سنت هست. نمازت باطل نیست ولی یک سنت رو ترک کردی. در بعضی از مذاهب هم میگه واجبه، ولی به هر حال
اضافه کردن لفظی هم در اونجا بدعت، شرعاً درست نیست، نباید چنین لفظی رو ما اضافه کنیم. ما در عباداتمون باید اونگونه عبادت کنیم که پیامبر اکرم علیه السلام فرموده اند و نباید چیزی رو برش اضافه کنیم. و خطای هفتمین که خطای رایجی هست که در عبادات وجود داره و بعضی ها مرتکب اون میشن، این هست که در وقتی که ربنا ولک الحمد دستاشو بالا میاره، دستشو میکشه به صورتش. نباید دست بکشید به صورتتون. ربنا ولک الحمد دستا رو بالا میبرید میاری پایین. دیگه نیازی نیست که صورتتو لمس کنی و ربطی به این موضوع نداره و جایش اینجا نیست که لمس کردن صورت در اینجا جاش نیست و نباید صورتتون رو لمس کنید. در نمازهایی که میخونید منظور اینه که اگر حالا کسی خارشید صورت رو نمیدونم اینا چیز جداییه، ولی این رو اختصاص ندید به این که دست رو بلند کردی ربنا ولک الحمد صورت رو هم لمس کنی، بلکه فقط از ذکر رو میگی و اونگونه ذکر رو میگی که پیامبر اکرم گفته و دستات رو تا شونهات یا تا کمی بالاتر هم شرعاً جایز هست که این کار رو بکنی و سنت هست که انسان دستش رو برای این قیام از رکوع دست بلند کردن جایز هست، گرچه در رفع الیدینی در بعضی از مذاهب اون رو سنت نمیدونند، ولی به هر حال در احادیث پیامبر اکرم علیه السلام این موضوع ثابت هست و جای اشکال و ایراد نیست، جای شکی هم نیست و شکی نیست در این که ما توجه بکنیم به واجبات نماز، توجه بکنیم به درست خوندن نمازمون، یکی از کارهای بسیار مهمی است که باید حتما این رو به خوبی انجام بدیم. بجاست که ما در انجام این مسائل و اذکار باز هم از این خطاهایی که رایج وجود داره دوری کنیم، چون نماز خیلی مهمه و اهمیت ویژه‌ای داره. به خاطر این توجه ویژه‌ای هم در قرآن به اون شده، در سنت پیامبرم به اون توجه شده و ما باید حتما این رو به خوبی انجام بدیم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.